سلام دوستان عزیز. خیلیاتون ممکن نیاز داشته باشید وقتی خونه یا محل کارتون نیستین به سیستمتون دسترسی داشته باشین. مثلا رو سیستم خونه VPN سرور راه اندازی کردین و میخواین وقتی خارج از خونه به وای فای عمومی مثل رستوران و غیره وصل میشین ارتباط امن داشته باشین، بدون که بخواین از سرویس VPN پولی و سرویسایی که بهشون اعتماد ندارین استفاده بکنین. یا حتی برای خودتون یه وب سرور ساده راه اندازی کردین و میخواین سایت یا هر پروژه دیگه‌ای که هست به دیگران نشون بدین، بدون اینکه بخواین خواست خریده کنین و دردسر خاص رو بکشین. یا اصلا نیاز دارین کسی به سیستم شما وصل بشه و کاری انجام بده، ولی نمیخواین از انیدسک و تیم ویور و اینجور سرویس هایی که یا دارن ما رو فیلتر میکنن یا ما داریم فیلترشون میکنیم یا وابسته به یک سرور خارجی استفاده بکنین. اصلا فقط میخواین مودم خودتون رو وقتی خونه نیستین دستکاری بکنین. همه اینا نیازمند یک آدرس ثابته. حالا میتونین از ISP که ازش اینترنت گرفتین یک IP ثابت خریداری کنین، یا میتونین از این آموزش استفاده کنین تا هر بار IP شما تغییر میکنه این سرویس آدرس جدید رو به دامنه‌ای که انتخاب کردین وصل بکنه. اینجوری همیشه میتونین با استفاده از اون دامنه به سیستم و مودم خودتون دسترسی داشته باشین. بریم سراغ آموزش. اول از همه باید آدرس سیستم خودمون و مودم رو بدونیم. برای این کار پاورشل یا CMD رو باز میکنیم، دستور IP کانفیگ رو میزنیم. ممکن چند تا کانکشن داشته باشین مثل من. یادتون باشه اگر دارین از کابل استفاده میکنین ایترنت، و اگر مثل من دارین از وای فای استفاده میکنین قسمت وای فای رو چک بکنین. الان من دارم از وای فای استفاده میکنم. اینجا IPv4 میشه آدرس در واقع همون سیستم خودتون، اینو یادتون نره بعدا بهش نیاز خواهید داشت. گیتوی هم میشه آدرس روتری که دارین ازش استفاده میکنین. مرورگر رو باز میکنیم و آدرس روتر خودمون رو وارد میکنیم. یوزرنیم پسورد پیشفرض معمولا ادمینه که بسته به نوع مودم ممکن متفاوت باشه که زیر مودم یا داخل دفترچه راهنما معمولا مینویسن. اگر هم پیدا نکردین مشکلی نداره، فقط کافیه این مدل روتر خودتون که این بالا نوشته رو سرچ بکنین، یه یوزرنیم و پسورد آخرش اضافه بکنین و یوزرنیم پسورد دیفالتی که داره رو پیدا میکنه. خیلی ساده، همین تو همه سایت ها نوشتن، نگران نباشین. فقط یادتون نره بعد از تموم شدن کار حتما رمز رو عوض بکنین، چون دارین دسترسی خارج از شبکه میدیم و به راحتی امکان داره هک بشین. این مودم اونقدرم که فکر میکنین امن نیستن. وارد تنظیمات DDNS میشیم. بستگی به مودمتون ممکن تو قسمت ادوانس یا منیجمنت باشه، یا مثل مال من همینجوری تو منوی اصلی نمیشه شده باشه DDNS یا داینامیک DNS. اینجا تو قسمت سرویس پرووایدر چند تا گزینه براتون میاره. از هر کدوم بخواین میتونید استفاده بکنید. من از نوع IP میخوام استفاده بکنم چون معمولا اکثر مودم حداقل این یه دونه سایت رو پشتیبانی میکنن و کار باهاش هم راحته. فقط نسخه رایگان هر 30 روز یک بار براتون ایمیل میاد و باید زیر دامن خودتون تمدید کنید. سخت نیست، کلا 2 تا کلیکه. I'm not a robot بعدم just renew. همین. وارد سایت نو IP میشیم. اینجا زیر دامنه‌ای که میخوایم رو برای خودمون مینویسیم، مثلا تکستوال. البته اینجا میتونید دامنه خودتون رو عوض بکنید. فقط یادتون باشه اگر اول یه اکانت بسازین بعد برین یه دونه زیر دامنه بسازین برای خودتون، اینجا یه چند تا گزینه دیگه هم براتون اضافه میشه. اگر بخوایم میتونین از اون هم استفاده بکنین، ولی همین اول کار که میخوایم تازه حساب باز بکنین 3-4 تا گزینه بیشتر نشون نمیده. ساین اپ رو میزنیم. اینجا ایمیل و یک پسورد امن. دقت کنید که پسورد ایمیلتون نیست، یه رمز جدید باید وارد بکنید، حداقل 6 کاراکتری. این تیک آخر رو هم بر میداریم تا دیگه برامون خبر نفرسته. اختیاریه، میتونیم بذاریم باشه، من علاقه بهش ندارم. و فیر ساین اپ رو میزنیم. وارد حساب که میشیم این بالا یوزرنیم براتون مینویسه، این یه دونه رو یادتون باشه. برمیگردیم به مودم. اینجا آدرس کامل دامنه‌ای که ساخته بودیم و یوزرنیم و پسوردمون رو وارد میکنیم. دقت کنید که آدرس دامنه باید کامل باشه، همون زیر دامنه‌ای که میخواستین و دات، حالا هر چیزی که بود دات فلان.
در آخر برای من یک گزینه لاگین هم داره که باید اینو بزنم تا وارد بشه. تیک اینیبل رو میزنیم و لاگین. صبر میکنیم، بعد از نوشتن ساکسس بنویسه ذخیره میکنیم و تمام. تا اینجای کار آدرس ما با موفقیت به آی پی متصل شده. ولی حالا میخوایم بگیم اگر کسی برای مثال به پورت 9050 مودممون خواست وصل بشه، اونو به پورت 9050 سیستم خودمون وصل بکن. حالا شما هر پورتی که دارین استفاده میکنین میتونین بزنین همون. اگر نمیدونین میتونین سرچ کنین مثلا L2TP پورتس یا هر چیز دیگه ای پورتس، براتون میاره که اون سرویس داره از چه پورت هایی معمولا استفاده میکنه. برای این کار فورواردینگ رو دوباره از قسمت ادوانس یا برای بعضیا مثل مال من مستقیما داخل منو اصلی انتخاب میکنیم و پورت فورواردینگ رو باز میکنیم. برای من نمیشه ویرچوال هاست. یه قانون جدید ایجاد میکنیم. پورتی که بهش درخواست میاد آدرس سیستم خودمون که اون اول پیدا کرده بودیم IPv4 و پورت سیستممون که قراره بهش دسترسی پیدا کنیم و باز هست رو وارد میکنیم. اینجا TCP یا UDP بودن پورت رو هم میتونیم مشخص کنیم یا میتونیم مثل من آل بزنیم جفتش رو باز بکنیم. تمامه. الان هر درخواستی به اون دامنه و این پورت ارسال بشه سیستم هم میتونه جواب بده. بذارین تستش بکنیم. مثلا من یه پروکسی سرور دارم که روی پورت 9050 این سیستم در حال اجراست. این آدرسی که داشتم و اینم پورت 9050. پروکسی سرور رو اول راه اندازی کنم. %. خب مطمئن میشیم که از تمام آدرس های این سیستم و پورت 9050 این پروکسی قابل دسترسیه. ذخیره میکنیم و میریم آی پی خودمون رو چک میکنیم. پروکسی رو فعال میکنم و همینطور که میبینین در حال حاضر داره از تور یا همون پروکسی که روی سیستم بود استفاده میشه. الان من هر جای دیگه هم این آدرس و پورت رو بزنم میتونم از تور سیستم خودم استفاده بکنم. خب تور رو ببندیم. فقط دیگه چند تا نکته. اول اینکه این آدرس سیستم خودتونه و ممکنه تغییر کنه. پس پیشنهاد میکنم آدرس آی پی داخل شبکه سیستم خودتون رو هم ثابت کنید تا هر بار مودم یا سیستمتون خاموش روشن میشه یا اتصال به هر دلیلی قطع و وصل میشه آدرستون عوض نشه. داخل سرچ ویندوز نتورک کانکشنز رو سرچ میکنیم. ممکن تو نسخه قبلی ویندوز نتورک ادپترز هم باشه، دقیق یادم نیست. روی کانکشنی که میخواین کلیک راست میکنیم، برای من وای فای و پروپرتیز رو میزنیم و IPv4 یا اینترنت پروتکل ورژن 4 رو دوبار روش کلیک میکنیم. حالا میذاریمش رو حالت دستی و این سه تا خروجی که اون اول پیدا کرده بودیم رو اینجا دوباره کپی میکنیم. آدرس اول میشه هم آدرس آی پی تون، دومی میشه آدرس هایی که داخل شبکه هستن و سومی هم که میشه در واقع آدرس روترتون. من قسمت DNS هم معمولا دستی وارد میکنم، اختیاریه. اگر وارد نکنین هم همون که مودم میگه رو این استفاده میکنه. اولی برای گوگل هست و دومی هم کلاود فلیر. حالا میتونین از هر چیزی که میخواین خودتون استفاده بکنین، فرقی نداره. تنظیمات رو ذخیره میکنیم و تمام. یک راه بهتر هم داره که میتونین از طریق خود مودم این آدرس رو بهش اختصاص بدین. برای این کار دوباره وارد مودم میشیم، DHCP رو باز میکنیم، از قسمت آدرس رزرویشن آدرس فیزیکی کارت شبکه خودتون و آی پی که میخواین بهش اختصاص بدین رو ثبت میکنیم. برای پیدا کردن مک آدرستون، همون آدرس فیزیکیتون، همراه زیاده ولی ساده ترینش اگر همون لحظه وصل شدیم به مودم قسمت DHCP کلاینت رو باز میکنیم و آدرس فیزیکی و آی پی که در ازش استفاده میکنه رو میتونیم ببینیم و خیلی ساده اونا رو کپی میکنیم و توی آدرس رزرویشن اضافه میکنیم تا بعدا دیگه تغییر نکنه.
در نهایت اینیبل رو هم بزنین تا قانون جدیدی که گذاشتیم فعال بشه. همین. مسئله بعدی، ممکنه فایروال مودمتون اجازه دسترسی از اینترنت به سیستمتون رو نده. در این صورت به جای اینکه کامل فایروال مودم رو غیر فعال کنین، میتونین داخل همون قسمت فورواردینگ قسمت DMZ رو باز کنین. باز میگم تو مودم شما ممکن تو قسمت ادوانس باشه و آدرس سیستم خودتون رو بزنین تا تمام درخواست ها رو مستقیما بفرسته به سیستم شما. اینیبل کردنش هم یادتون نره و ذخیره میکنین. همین. در نهایت اگر برای پیدا کردن تنظیمات مودمتون به مشکل برخوردین و براتون سخت بود، داخل سایت نوآیپی اگر این قسمت رو باز کنین و هاست خودتون رو انتخاب کنین، ازتون نوع مودم و سرویسی که استفاده میکنین رو میپرسه. مثلا من اینجا دارم از TP Link استفاده میکنم و سرویس هم مثلا میزنیم HTTP. مرحله بعد میگه که سیستم همیشه روشنه، میگیم خب نه، بعضی وقت خاموشش میکنم. میتونی وارد روترت بشی، بله یوزرنیم پسورد رو دارم. اینجا اول با عکس براتون راهنمای چگونگی تنظیم کردن خود DDNS روی هر مودمی که دارین رو آموزش میده. و مرحله بعد اینکه چجوری پورت فورواردینگ بکنین. فقط اینجا به جای پورت 80 هر پورتی که خودتون میخواین رو باید عوض بکنین دیگه. این فکر میکنم از اینترفیس های قدیمی باشه، ولی همونطور که میبینین مراحل و گزینه ها تقریبا همونه و تغییر نکرده، فقط یکم رنگ و لعابش عوض شده. باز هم اگر فکر کردین چیزی رو از قلم انداختم یا سوالی داشتین داخل کامنت ها بنویسید، یا خودم یا هر کسی که میتونه به محض دیدن راهنمایی میکنه. نگران هیچی نباشید. موفق و پیروز باشید.